حوله عائله محمودوف در همسایگی مسجد دهه باغداری شهر اسفره و در دوری بیش از 3 کیلومتر از مرز قرقیزستان جایگیر شده است. ولی صبح 16 سپتامبر پرتاب یک گلوله به حوله آنها این خانواده را در ماتم نشاند و اهل ده را وحشت زده کرد. آروی گفتی پدرم چشماق شد گفتنو یک خودم چشماق شدگی با این شد گفتن خودم بیام که همسرم زمیننده خور رفته است مادرم من خون. به نقل شاهدان حال وقتی اعضای این عائله صدای تیر و توپ را میشنوند راه گریز از حوله را پیش میگیرند ولی تا به دروازه نمیرسند و 5 عضو خانواده از ضربه گلوله آسیب میبینند. سلفم بود خوابونده مونده بودم پدرم من خیلی اون داشته موندم. مادرم وفات کردن در سن 62 سالگی محمود و منور خان. خواهرم زخم برداشتگی و محمود و مقصد خان 42 ساله بالنیسه مرکزی شهری اسفره قرار دارد. جیانکم محمود و شکرانه خان صنفی یکم میخواند صنفی دوم میخواند و هم زخم برداشتگی جراحتش وزمین مرکز با بیمارخانه مرکزی شهری اسفره قرار دارد. یک جیانم و هم زخم برداشتگی زخمش سبک بود دکترها یاردم کرد و درب جواب داد. حوله های محله مرزی دوستی در جماعت چلگزی اسفره خرابی های زیاد دیدند. نیست یگان دکمه نیست همش درگیته برافتگی پول مول چیز ذخیره یگان چیز نیست. در حوله سیف الله محمد رضایف 4 عائله و 16 نفر آدمان زندگی میکردند. در پشت این حوله یک دهه قرقیزتبار ناحیه بادکند قرقیزستان جایگیر شده است. آنها میگویند تنها توانستند جانشان را به سلامت برند ولی همه بام و درشان به کام آتش رفت. ماشین پیشکتی های کردم خودم که ماشین دنش بو خورفتم های که برون نتش بو لبا وردم لکه بیمو چه گیته بروندم سنی با چکاچه همون نبیره همون همشه گیته بروندم نکو دکمین گفته که دکمین بکارم باشه هر دفعه باید یه با دوبا میانزه باسکه بود دیگسته گفتیم رفتم دکمین تام خونه نتیجه با من. ساکنان میگن به مشاهدهشان اول جانبی همسایه به آنها هجوم کرده است. همه کماندر اولا با اون ساعت طرفی کماندر رو نپدینه کرده سونی کماندر اینجا رو ایستادو عائله وای کرده بود که پسرچم بروند چوان هفته سوی دال گفت که موبایل پریکاش شد عائله من با نپدینه کرد گفت. 6 ساعت سنه 16 می خانواده داشتیم که دخترچم ناگان از آواز تیری دشمن دویده اومد و پدر خیلی تیر نازی شده ایستاده است گفت ما دویده همه ترسد یگان جا سخت کردیم ما نه یگان خروف هم کردیم ما نه 3 فرزندم زنم همراه براندیم ماشین گریخته. در این حادثه چند حجره حوله مدامین شراپوف نیز نابود شده است. من وقتی که همونجا پراندم با همین گرانتمیات که همون اسکره یعنی همون علاوه که همون دنیا همون شیفیر با 70 ساده تگی وای پخال کمتر دودکره که یک باره الان گرفتگی از درون. از دیگر جانبی مرز در شهرک شوراب اسفره هم بار اول ساکنان دچار حمله و خسارات شدند. به نقل آنها چند سناریاد به مرکز شهرک افتاده است. تا تخمینا 5 بیگانه ما پیش حکومتنده بودیم همه جمع شده که 2 تیر عمده زد یک طرفای بالنیسه با یک طرف اینجا آواز برآمد پیو کار عمده سون چنگ بود تو پرانشش سکر عمده ببین اینجا حوله اپتیک اینجا عمده زد همین شدگی حادثه آدمش کی نبود یا کس چیزی شدگی نه. Ну сначала слышно было как свист, потом как дало удар. اول مثل آواز هشدار بود و بعد یک ضربه سخت شد. همه خیلی حس کردم که خانه ما یک بار از جایش بالا شد و باز پایان فرامد. آینه همه خانه ها سخت جنبید و بعضیش شکست. در خانه من هم 3 آینه هم پرید. در گذشته این منطقه های مرزی دچار مناقشه نمیگردید و ساکنانش میگویند با همسایه های قرقیزتبارشان مناسبت خوب داشتند. ولی کی به جان و مال آنها هجوم کرد اکثریتشان را سوال انگیز به حیرت گذاشته است. دادرم همونجا به زندگی میکنه داد و گرفت و همسایه های نقص
قرغیز تاجیک این خیلی گاب نیست در آبرو صحبت کرد بیگانی روزی با خطی همین خیلی بود من طرف های چارکو و آروخ سر بخواهید نیشود هر زمان نافهمی ها یکی طرف های ما تینج بود نغز بود این یکمی حادثیه که رخ داد من خودتان شاهد خلقی بیوای به من پرانده اون باید نغز با اینها نمیمون یکم با جنگ کنندن با نمیگم همون وقت چی گپ شد و چیزی گپ شد ها یکم بالا کرده یا گیرون برای ها چیزی گپ شد تا مورد همین خیلی سیتواسیون بگاد همچون همسایه وقتی که مراسم کند ما رو جر میزدن ما مراسم آنها رو جر میزدیم چون که قریب که این دو همسایه هم همسرش همین مخبری خدا ما یا یکم خیلی و یک نداشتم که این یک باره یا همجانده بود نیست شد من نمیدونم یه پیشکی گروه زندان یا فهماندم توجیکستان و قرغیزستان 970-980 کیلومتر سرحد دارند اما قسمی از آن را تعیین و نشانه‌گذاری نکردند. بحث تقسیم آب و چراگاه و زمین در خط نامعین مرز سالهای اخیر باعث درگیری‌های سخت و خونبار می‌شد. درگیری آخر روزهای 14-17 سپتامبر و به قول مقامات تاجیکستان و قرغیزستان در تمام خط مرز صورت گرفت. دو طرف یکدیگر را به شروع جنجال و تجاوز مسلحانه گناهکار کردند و در نشست‌های علاهیده آثار درگیری را به نمایندگان سازمان و کشورهای خارجی در دوشنبه و بیشکک نمایش دادند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر اسفره.